نازنین ناز نکن، در رو کسی باز نکن. سلام میکنم خدمت پارسالی پز. بچه ها هیچی نمیتونستم بگم تو خونم، اصلا نمیتونستم حرف بزنم، همه خواب بودن. سلام ببینیم کی اینجاست. سلام علیکم. اوسی ها رو بزنم بگم کو چی؟ آها دوتا خانم سیاه. دوستان میخوایم بریم سخته نوردی با 2 تا بچه ردی. لایک و سابسکرایب فراموش نشه. 5:30 صبح پشت اتوبوس رو بگی ببین چی نوشته تو شادی گذشتی دختر خوب. دختر جون با دختر جون ما خودتم. Even back, I want you to feel free from the chains that last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help, I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit, I got no love for the آسمون من نمیای پر پرواز، آسمون من اینجا شو بگی بشکنه در حواسم. امروز بچه‌های اونور یه بستن یه پلنگ به من حمله کنه. من قراره با یه پلنگ بجنگم. خواهد یه پلنگ هم بیاد که من اصلا به عشق اون دارم برام ورزش کنم. برای کسخولم برای 5 صبح بلندشم برم بیکارم مگه خولم من 5 صبح برم با توی کسمشنگ ورزش کنم. اما کاسی دارم. یه رفیق داشتی؟ یه رفیق داشتیم حقیقتا اون امروز قرار بیاد ولی انقدر قیافش گیری بود با اینو پیچوندی. امیدوارم این ویدیو رو ببین پارسا. من بهت بگم که تو خیلی قیافت طبیعت بکر شهر دماغم میگیر. اوف هوای آزاد فقط یه دوست دختر کم دارم. مثلا این ویدیو 3000 تا کامنت بخوره به هر دختری ببینم تو خیابون پیشنهاد میدم الاگه شوهراتو میگیرم. بچه به نظر تو بگایم همه رو. نه بردم دیگه گفتم آجی خسته میشیم ها. دوستان همیشه ورزش کردن رو جدی بگیرید و صبح ها بیاین برین یه جای مثلا تخمی. چطور اینجا رفتی خوده؟ ما اینجا میرفتیم عرق میخوردیم آجی. جوون بودیم الان میریم ورزش میکنیم. و اینکه بذار الان میریم بالاتر رو نشونتون میدیم دیگه. اون رفیقمون که قیافش خیلی کیری بود و قرار نهید اومد. سلام پارسا عزیزم. خیلی دلم برات تنگ شده بود. خیلی خوب شد که اومدی داداش. امروز قرار بیاد ولی انقدر قیافش کیری بود با اینو پیچوندی. آقای محمد کاظمی سلام صبح بخیر. حالا شما هم خوب هستی؟ دوستان من از الان میخوام ورزش کردن رو شروع کنم. همین شنو. Oh my god, bro. Oh, hell no, man. آقا یه سری جاش واقعا مرگیباره. خوبه دیگه. چه آسم خوشیه به نگاه کن. بچه من احساس خستگی میکنم ولی هنوز فکر میکنم 1/10 از مسیرم نرفتیم. 1/10
من بر دست من چاکرتم. این ویدیو 100k ویو میخوره به خاطر اینکه قراره کیری ترین قیافه جهان رو بهتون نشون بدم. خواستم بزنم رو دوربین سلفی بگم. ما از جمعیت جدا شدیم، دوتایی اومدیم اینجا و از طبیعت واقعی لذت ببریم. اونور چون وجود آدما بود نمیشد از طبیعت لذت برد. اینم آسمون خوب، زندگی پر جنب و جوش. امکانات درز داده دوستان، پشتیبانی خیلی عالی بود. نظرتو بگو پارسا. مزه خیلی به نظر من خوبه اینجا. امروز قرار بیاد ولی انقدر قیافه دوستان اونجایی که خب من از همه اینا ورزشکارترم زودتر ما زودتر اومدیم. ما خیلی ورزشکار، همه پایینن، هیچکی بلد نبود عزیزم. من خب اینجا رو خیلی اومدم. ببین ناکن یکی از خوبیا و مزایای چت بازی اینه که جای قلافی یاد. دوستان اونجایی که خب من از همه اینا ورزشکارترم زودتر ما زودتر اومدیم. ما خیلی ورزشکار. این بوز کوهی یه سری جای سخت رد کردیم، واقعا قادر به فیلم برداری نیستیم و قراره یه جای سخت‌تر رد کنیم. عجب ویوی اونجا، ببین عملی ویو. الهی من برات بمیرم، بس دستم خیلی مامان فدات بشه، قربونت بشم پیشی بخورمت. باز کن برای تو. آها درسته چقدر من میزنی به کارتم لهش نکنم. دوستان خدمگی من و بچه اینجا گرفتن هی برو بیا. کمک کردی دیگه. آره دیگه. ما بالاخره بعد از 3 ساعت درسته 6 حرکت کردیم 9 رسیدیم. 3 ساعت رسیدیم با تمام سختی ها بچه، ولی خیلی خوش گذشت. یعنی اصلا هرچی بگم کم گفتم. آخرین ویدیویی که گرفتم ساعت 10 صبح بود. الان فکر کنم هولوش ساعت 2:40 است. توی این مدت اولش که اومدم خونه میخواستم دوش بگیرم ولی انقدر خسته بودم نمیتونستم. خوابیدم، بیدار شدم، دوش گرفتم، نهار خوردم، جاتون خالی آبگوش داشتیم و اینکه اندی یکم دیگه آماده میشیم میریم بیرون با بچه‌ها.
دوستان ما امروز 5 صبح پا شدیم، ورزشمون رو کردیم، کوهنوردیمون رو کردیم، صبحونمون رو خوردیم بعد رفتیم خوابیدیم. من ساعت 10:30 خوابیدم تا 1:30. بعد الان برنامه اینه بریم دورسا یکی رو خفت کنه یه پولی ازش بگیره و بریم دابلی رو پیدا کنیم. دابلی که بعد بریم ماچا بخوریم. اول بریم ماچا بخوریم بعد بریم دابلی پیدا. آره 2 تایی ماچا بخوریم. علی رو ایگنورش کنیم. علی کی بخور علی؟ چه حتی روز تعطیل هم پایبندی در بار خودش. اینجا رو ببینیم چقدر قشنگه کافمون. نه ای سلام. من نمیدونم دوستان دست بلایی خواستم براتون که من استعدادم بگم. به چتون میاد پیشم میخواد اما وانایت ما نهیدیم کسی و هم لول عشی بایا تو هودم همه فاکداب تو صورت تتو تاگ داد باز میشه با فلام منم دریچه چاکرات تو کش و تنفور شربت سینه رو تخ کن یه جوری میریم جلو همه کارا شده فلفون هی تیلیف تلفون گوشیامونم جل خورد مثل منم دیدی برو تا مغزشونو تست کن من شب و هوری میاد بغلم و سوی میزنه به چم کشو میرسونه به چه پولی کیرمه تو هنو کف عملی و باز دکمه پیرنت تو هم مخلی اگه در میادت هنوزم دنبال کارمایی هنوزم کف این پارکایی ندارم با تماشتانی هنوزم دنبال داستانی تقدیم به اونی که پشت ما زده ببینم دروک میگم کس مادره چاقال علی ما شما رو داشتیم از اون موقع ولی تو ویدیو نداشتیم. بچه‌ها اگه این ادامه ویدیو بخوام یه چیزی بهتون بگم اونم اینه که آقا ما رفتیم مسیرش خیلی کسچر بود. دروغ میگه خیلی یعنی خوشگل. انقدر کلم کیری شده بود که تنها نکته مثبت این آخر شیرموزای مجانی بود که به من داده بودم خدا وکیلی. آقا سینا رو گرمش کنی بریم. امروز خیلی روز محشریه. امروز ارشیام کاملا بایار. امروز نقی هم کاملا معمولی. امروز داولی هم کاملا اشخاص. بکیرم الان من چیکار نظرتون کدومش مال من مسیر پیش کمتر داشت دست دارم واو آیس لاته چی میگه سر غروبی؟ من تجربه مچوه رو براتون بگم مزه خامه ها میاد یا دماوندی یعنی مزه خامه میاد خیلی مزه کی نه خوبه جدی ولی من بچه 11 صبح خوابیدم 4 غروب بلند شدم میدم هر چی بیخوره حالا میگه نمیپذیرم سابسکرایب ما رو فراموش نکنید. بچه ما بلیط سینما گرفتیم در این سینما ذرت مکزیکی هم سفارش دادیم. ما ذرت مکزیکی میخوریم به شما هم نمیدیم. پاپکورن گرفتیم. علی جان برو داخل شما دیگه. فرار کردیم. ما فیلم کوکتل مولوتوف رو ندیدیم به چند دلیل. حالا خودتون ببینید دلیلش رو میفهمید. عشقید ما عشقید. ما بالاخره رسیدیم خونه. خیلی روز
سختی که خیلی خوش گذشت. بعد اینکه الان یه دونه فیلم ترسناک پیدا کردیم ببینیم. پپرونی داریم، پپرونی و توپا. اشیا رو آوردم با هم خودت صفات سرمت Spotlight, is the time right? Baby, come and find out if you put it on